رفقا سلام. یکی از مهمترین قطعاتی که در خودروی شما وجود داره، اگر خودروی شما دارای دریچه گاز سیمی هستش، استپر موتور هستش. این قطعه بسیار کارکرد مهمی در خودرو داره و ما توی این ویدیو سعی کردیم تمام علائم خرابی، نحوه کار اون، وظایف اون و روش‌های تست اون رو خدمتتون عرض کنیم. این ویدیو تا انتها مشاهده. استوپر یا موتور پله‌ای وظیفه تنظیم دور و آرام رو داره. در دریچه گازهای سیمی بعد از رها کردن پدال گاز، پولکی وقتی شما پدال گاز رو رها می‌کنید، پولکی باید به صورت کامل بسته بشه و مسیر هوای ورودی رو میبنده که در این صورت برای روشن موندن خود رو باید یک قطعه الکتریکی داشته باشیم که هوای ورودی رو کنترل کنه، چون ما به وسیله پدال گاز و سیم گاز دریچه گاز رو بستیم، یعنی به صورت مکانیکی نمیتونیم دیگه دریچه گاز رو باز کنیم. برای این کار در مسیر کنارگذر دریچه گاز، این دریچه گازه، این مسیر کنارگذرش هستش که استوپر نصب میشه و به صورت پله یا استپ مسیر هوا رو باز و بسته میکنه که به این وسیله دور آرام خود و در شرایط مختلف مثل استارت سرد، زیر بار رفتن موتور مثل کولر گرفتن و غیره کنترل میشه تا از خاموش شدن موتور جلوگیری کنیم. همچنین برخی از استراتژی‌هایی که توسط ECU کنترل میشه و برقرار میشه مثل حالت ساسات یا زمان چرخش فرمون و فعال شدن مدار های پرژر و فشار قوی هیدرولیک به وسیله استوپر و با دستورات ECU این استراتژی‌ها انجام میشه. در سیستم دریچه گاز برقی به صورت کامل استوپر حذف شده و در واقع استوپر وجود نداره. ببینید به این قطعه شیر موتوری هم میگن. در واقع اصطلاح انگلیسی اون آیدل اسپید اکچریتور یا ISA، یعنی همون عملگر دور آرام یا استپر هم گفته میشه. همونطور که می‌بینید محل نصب اون هم که روی دریچه گاز هستش که البته در برخی خودروها مثل L90 دریچه گاز جدا هستش و مسیر کنارگذر برای هوای ورودی روی مانیفول قرار داره که استوپر در اونجا قرار میگیره. نوک استوپر بسته به نوع خودرو و دریچه گاز متفاوت هستش و البته بسته به نوع نشیمنگاه اون روی دریچه گاز یا مسیر کنارگذر متفاوت است و فرم اون رو روی دریچه گاز یا مانیفول روی هر خودرویی به هر شکلی که هست طبق مسیر کنارگذر قرار میدن و بر اساس اون نوک استوپر طراحی میشه. در هنگام باز و بسته کردن استوپر باید به اورینگ روی استوپر هم دقت کنید که در واقع سر جای خودش باشه، ترک نداشته باشه و همچنین گشاد نشده باشه این اورینگ. اگر همچین مواردی دید باید اون رو حتما تعویض کنید. ببینید همچنین محل قرارگیری استوپر این قسمت و نشیمنگاه اورینگ یعنی این قسمت بالا باید بررسی بشه که خط و خش و دفرمیگی نداشته باشه، چون همین خط و خش ها باعث گاز خوردن و هوا کشیدن اضافی مانیفول میشه. نگاه کنید الان این دریچه گاز رو اگه دقت کنید دور اون این دو قسمت بالا دچار ترک و در واقع دفرمی شدن هستش و باعث گاز خوردن میشه. این اورینگ خیلی مهم هستش. این اورینگ وظیفه آب بندی جلوگیری از ورود هوای اضافه رو داره. بذارید من این قسمت بالا رو هم باز کنم که در واقع مسیر استوپر رو با هم دیگه نگاه کنید. خب ببینید این استوپر به این شکل اینجا قرار داره. خب وقتی من اینو برمیدارم شما میتونید نوک استوپر رو مشاهده کنید. از سمت هواکش یعنی این قسمت و جلوی پولکی دریچه گاز یک سوراخ وجود داره که زمانی که دریچه گاز بسته است، یعنی ببینید این حالت دریچه گاز بسته است، هوا از این سوراخ به دلیل مکش داخل مانیفول که به پشت پولکی دریچه گاز و دریچه گاز متصل هستش کشیده میشه و از مسیری که نوک استوپر قرار داره عبور میکنه و استوپر از طریق همین مسیر هوای ورودی رو کنترل میکنه و پس از عبور از این مسیر هوا از طرف دیگه دریچه گاز از این سوراخ ها به مانیفولد هوا وصل هستش و این هوا به مانیفولد هوا وارد میشه. ببینید
هوا از این سوراخ وارد میشه و وقتی از این سوراخ وارد میشه از این قسمت بالا که شما مشاهده میکنید به سمت بالا میاد. خب وقتی به سمت بالا میاد، قبل از اینکه به سمت بالای اون بیاد و از این قسمت که این سوراخ ها قرار دارن که اینجا من دستمو زیرش میگیرم برسه به پشت پولک دریچه گاز، استوپر به صورت کامل وقتی باز میشه به انتهای این سوراخ میره و مسیر خروج هوا از این مسیر کنارگذر رو کنترل میکنه. به این شکل استوپر باز و بسته میشه تا انتها میره، هوا کنترل میشه که چه میزان در چه حالتی به سمت پشت پولکی دریچه گاز حرکت کنه. نکته هایی که باید بدونید: اولا کثیفی هوزینگ های دریچه گاز، این قسمت باعث میشه که استوپر نتونه به درستی کار کنه. همچنین محل قرارگیری استوپر باید از نظر خط و خش و دفرمیگی بررسی بشه و اگه از روی ظاهر این دفرمیگی مشخص نبود، از روی نوک استوپر میشه تشخیص داد. اگه خط و خش یا سایه ایجاد شده باشه روی نوک، یعنی در هنگامی که وارد در واقع این نشیمنگاه خودش میشه و برای کنترل دور و آرام کار میکنه، در برخوردی با هوزینگ وجود داره، یا به دلیل درست بسته نشدن استوپر هستش یا شفت استوپر تاب خورده و به هوزینگ و محل قرارگیری اون برخورد میکنه. خطاهایی که در دستگاه دیاگ به خاطر خرابی استوپر ثبت میشه خطای موتور پله‌ای یا استپر هستش و تکنولوژی کار این موتور پله‌ای همونطور که از اسمش معلومه موتور پله‌ای و به صورت پله‌ای حرکت میکنه. یک نوک برای باز و بست مسیر هوا که درون یک بدنه قرار داره که قطعات داخلی استوپر هم درون این بدنه قرار داره، یعنی شامل یک نوک و این بدنه هستش. داخل استپر موتور ببینید من باز کردم، این قطعات داخلی استپر هستش. دو تا سیم پیچ وجود داره، این یک سیم پیچ و این هم یک سیم پیچ، خب که وظیفه حرکت دادن چرخشی مهره رو به سمت باز یا بسته شدن استوپر یا جلو و عقب بر عهده داره. این دو تا سیم پیچ یکیشون برای چرخوندن مهره به سمت عقب و یکی هم برای چرخوندن مهره به سمت جلو هستش. یک مهره در زیر این شاپ قرار داره که این مهره باعث حرکت رو به جلو و عقب این شافت میشه. استوپر 4 تا ترمینال وجود داره در اون، ببینید این 4 تا، خب که برای هر کدوم از سیم پیچ ها 2 تا ترمینال وجود داره و با ایجاد یک میدان مغناطیسی مهره داخل استوپر میچرخه که این مهره به یک پیچ متصل هستش و انتهای این پیچ هم نوک استوپر وجود داره. و دقت کنید، ببین من اینو باز میکنم، این پیچی که اینجا هستش روی اون چند تا شیار وجود داره که باعث میشه پیچ سر جای خودش نچرخه و با چرخوندن مهره توسط میدان مغناطیسی این پیچ به سمت بالا حرکت کنه. ببینید چند تا شیار روی این وجود داره که باعث میشه اینجوری وقتی که سیم پیچ در واقع فعال میشه، پیچ میچرخه، پیچی که اینجا قرار داره، این نوک و این شفت به صورت درجا نچرخه و با هر چرخش به سمت بالا و با هر چرخش برعکس به سمت پایین حرکت کنه. این دو تا سیم پیچ هم که مشاهده میکنید اینجا هستش که هر کدوم به 2 تا از این 4 تا پایه وصل هستش. 2 تا پایه بیرونی، 2 تای 1 و 4 مربوط به یکی از سیم پیچ ها هستش و 2 تا پایه داخلی مثلا 2 و 3 مربوط به یکی دیگه از سیم پیچ ها هستش. اینجا هم میتونید دقت کنید محل اتصال در واقع سیم پیچ ها، ببینید این 2 تا پایه بیرونی به سیم پیچ بالایی متصل هستش و این 2 تا در واقع پایه داخلی از قسمت پایین به سیم پیچ پایینی وصل هستش. اما تعریف موتور پله‌ای چیه؟ ببینید موتور پله‌ای یک سیم پیچی هستش که با دریافت کردن پالس الکتریکی
یک شفط رو میچرخونه که این شفط با وسیله یک مهره به سمت عقب و جلو میره و در واقع این شفط نمیتونه به صورت دائم به چرخه و در هر پله به اندازه لازم این شفط چرخش داره. در موتور پله‌ای قابلیت محفوظ کردن وجود نداره، یعنی با برعکس کردن سوکت مثبت و منفی یا سیم مثبت و منفی یا عوض کردن این دوتا حالت برعکس نمیشه. مثلا سیم پیچی که شفط رو به سمت جلو حرکت میده، اگر مثبت و منفی جابجا کنیم به سمت عقب چرخش نداره و در واقع هر کدوم از سیم پیچ ها یکی به جلو حرکت میده شفط رو و یکی هم به عقب. در برخی خودروها هم که در دریچه گاز برقی دارن به جای موتور پله‌ای از موتور دیسی استفاده کردن. همچنین تو برخی از ماشین ها هم برای کنترل دور آرام از موتور سرو استفاده کردن، سرو موتور. شکل و اندازه استوپر هم در قسمت نوک اونها بر حسب مدل ECU نوع خودرو متفاوته. مثلا این برای پژو، پارس و سمند با موتور XU7 دریچه گاز سیمی. این برای نیسان زامیاد هستش که البته L90 و 206 تیوتری هم تقریبا این مشابه این هست کلاهکش، اما اندازه اون فرق داره. این هم برای TU5 EF7 و حتی پراید هم نوک اون به این شکل هستش. نکاتی که باید دقت کنید، ببینید در زمان شستشوی استپر موتور باید دقت کنید که مواد شستشو وارد خود استپر نشه، چون در صورت وارد شدن گریسی که برای در واقع روغنکاری شفط یا پیچ و مهره استفاده میشه پاک میشه و استپر گیرپاژ میکنه اصطلاحاً. پس در هنگام شستشو اولا باید رو به پایین بگیرید و این نوک رو به صورت رو به پایین بشورید. دوما برخی از استپر موتورها مثل این گردگیری دارن که مانع از ورود مایع شستشو به درون موتور میشه که البته شما به این اکتفا نکنید، همین مدل رو هم رو به پایین بگیرید چون ممکنه ترکی داشته باشه یا در قسمت نشیمنگاه این گردگیر آب بندی درستی نباشه. برخی مواقع هم وقتی استپر موتور دچار مشکل هسته شما میتونید حالا با دستگاه دیاد تست عملگر این شفط یا دستگاه انژکتور شور این شفط رو در بیارید، یا در برخی مدل ها هم با چرخوندن اون در میاد. البته تو همه مواقع نمیشه این کار کرد، شما سعی کنید با در واقع دستگاه دیاگ یا انژکتور شور اینو در بیارید و این شفط رو داخل گریس فرو ببرید و دوباره در جای خودش قرار بدید، با انگشت نگه دارید و تست عملگر یا در روی دستگاه انژکتور یا روی دستگاه دیاگ رو اعمال کنید تا این استپر برگرده. در هنگام بررسی استپر موتور باید بررسی کنید که شفط استپر لغی نداشته باشه، چون لغی باعث میشه میزان استکاک بین نوک استپر و هوزینگ اون بیشتر بشه و هم استپر معیوب بشه و هم هوزینگ اون خراب بشه. برای تست استپر هم ما دو نوع تست داریم، تست حرکتی و تست عمومی. تست حرکتی که عرض کردم با دستگاه دیاگ تو قسمت تست عملگرها بعد از فعال کردن استپر موتور میزان ورود و خروج اون رو میشه تست کرد، آیا سلامت اون رو میشه چک کرد. همچنین روی پارامترها هم دو تا پارامتر داریم برای استپر، مقدار واقعی استپر موتور و مقدار مطلوب استپر. هرچی این دو مقدار به هم نزدیکتر باشن یعنی استپر سیم پیچ اون سالمتره و درستتر داره کار میکنه و اگه این فاصله بیشتر باشه یعنی استپر ایراد داره. پارامتر درست اون هم روی همه خودروها در دور آرام بین 25 تا 50 پله یا استپ هستش. روی دستگاه انژکتور شور هم میتونید در واقع این تست حرکتی رو انجام بدید. اما تست عمومی چجوریه؟ ببینید استپر موتور 4 تا پایه داره که گفتم 2 تا از پایه ها مربوط به سیم پیچ یکی از سیم پیچ ها و 2 پایه دیگه مربوط به سیم پیچ دیگه هستش. پایه 1 و 4 مثبت و منفی برای در واقع پالس ارسالی ECU برای سیم پیچ اول و پایه 2 و 3 همون مثبت و منفی برای پالس ارسالی ECU برای سیم پیچ دوم هستش. مقاومتی که باید بین اونها باشه باید بین پایه 2 و 3 و 1 و 4 50 اوم باشه.
بذارید من این تستم انجام بدم خدمتتون. ببینید مقاومت یکی از سیم پیچ ها پایه 1 و 4 رو من وصل میکنم. اندازه بگیریم. دقت کنید 53 اوم. البته این ضریب تغییرات و تلرانسش به خاطر همین کانکتورهایی که من وصل کردم به استپ موتور. خب بریم پایه 2 و 3 برای سیم پیچ دیگه رو بررسی کنیم. سیم پیچ 2 و 3 رو بررسی کنیم. این هم نگاه کنید روی 54 اوم. حالا بریم روی این استپری که من باز کردم برای مشخص کردن بهتر مقاومت. این هم البته سالم بود این استپر، ولی دلیل تعویض اون گیرپاش کردن و عدم کارای شفت اون هست، اون بود که عوض شد. ببینید 54 اوم پایه 2 و 3 54. پس این پیچی اینه دو تا استپر موتور سالم هستش. اما علائم و دلایل خرابی استپر چی هستش؟ ببینید اولا علائمش خدمتتون عرض کنم. اولین علامت اون روشن شدن چراغ چک و ثبت خطای موتور استپر هستش که شما پشت آمپر می‌بینید چراغ چک روشن میشه. دو، خاموشی بی‌دلیل خودرو مخصوصا در حالت درجا، هنگام تعویض دنده، روی سرعتگیر، پشت چراغ قرمز و در کل در حالتی که شما پدال گاز رو رها میکنید. 3، گاز خوردن بی‌دلیل خودرو بعد از روشن کردن که این به دلیل گیرپاژ شفت اون یا عمل نکردن استپر رخ میده. 4، افزایش دور موتور و نوسان دور موتور در حالت درجا که در این حالت مقداری از حالت استاندارد دور موتور و دور آرام بالاتر میره. 5، کاهش دور موتور یا خاموشی خود رو بعد از روشن کردن کولر، چون زمانی که کولر روشن میکنه ECU دستوری برای کنترل هوای ورودی به استپر میده که دور آرام رو در این حالت کنترل کنه استپر. 6، خاموشی یا پایین اومدن دور موتور در زمان چرخش فرمان هیدرولیک. ببینید در خودرویی که سنسور فشار هیدرولیک وجود نداره، اگر استپر خراب باشه در حالتی که فرمون رو به صورت کامل میچرخونه روی پیچ‌ها ممکن دور موتور بیش از حد پایین بیاد، چون یکی از وظایف استپر همین کنترل دور آرام در حالت چرخش فرمون هستش. 7، لرزش ماشین بعد از تعویض دنده یا یه ریپ زدن جزئی، یعنی ممکنه شما هنگام تعویض دنده مخصوصا روی سرعتگیرها خودرو گاز نخوره یا خاموش نشه اما یک حالت ریپ ریزی به وجود بیاد که این هم به دلیل خرابی استپر موتور هستش. 8، روشن نشدن خودرو در استارت اولیه. صبح هنگامی که شما میخوای استارت بدید خودرو روشن نمیشه. این حالت به دلیل بیرون اومدن کامل استپر موتور و عمل نکردن اون در حالت استارت اولیه هستش که در این صورت اگر کمی پدال گاز رو فشار بدید بعد استارت بزنید می‌بینید خودرو روشن میشه. اما دلایل خرابی استپر چیه؟ اولا کثیفی و تجمع کربن و آلودگی ها روی استپر موتور باعث میشه که به مرور زمان استپر دچار خرابی بشه. 2، فرسودگی مکانیکی شافت داخلی یا پنل داخلی اون هستش که باعث خرابی استپر میشه. 3، سوختن یا معیوب شدن سیم پیچ های داخلی اون که این هم یک ایراد برقی ممکنه باعثش میشه یا فرسوده شدن سیم پیچ های اون. 4، سولفاته شدن یا جرم و کربن گرفتگی سوکت استپر موتور و سیمکشی و اتصالات برقی اون که باعث میشه این نوسان ولتاژ به مرور زمان سیم پیچ رو دچار آسیب کنه. 5، مشکلات نرم افزاری ECU و عمل نکردن به درستی اون باعث میشه که استپر به مرور زمان خراب بشه. و 6، از بین رفتن یا
خشک شدن گریس و سیال روان کننده شافت استپر موتور هستش که معمولا بعد از شستشو اگر به درستی و به صورت صحیح شستشو داده نشه این گریس خشک میشه و از بین میره. دقت کنید که هنگام شستشو حتما استپر موتور رو به پایین بگیرید و این قسمت رو شستشو بدید. خب دوستان ممنونم که این ویدیو تا انتها مشاهده کردید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه. برای دوستانتون این ویدیو رو بفرستید. موفق و مؤید و پیروز باشید.